من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بحث در رابطه با طلاق و عده بود. در آیات گذشته که از امور انتظامیه بود درباره طلاق خواندیم که اگر کسی طلاق داد و انقضای عده و پایان عده نزدیک بود یا اینکه خود شوهر این در صورتی بود که طلاق رجعی بود یا اینکه خود شوهر به نحو احسن زندگی کند نگه دارد رجوع کند یا با خوبی رها بکند تا تکلیف زن روشن بشه هرچی که تصمیم دارد هرچی که میخواهد انجام بدهد. اکنون مجددا و اذا طلقتم النساء بحث طلاق زنان هست بعد از اینکه زنان را طلاق دادید و عدهشون تمام شد بعد از اینکه اونجا فبلغن اجلهن بود اینجا هم فبلغن اجلهن هست. اونجا به معنای قارب نبود اینجا بلغنه به معنای حقیقیش است یعنی حقیقتا عده تمام شد. بعد از اینکه عده تمام شد حکمش را الله تعالی بیان می‌فرماید. بعد از آن شوهر نمیتواند جلوگیری
زن بشه. در جاهلیت یک رسمی بود، رسم ظالمانه بود، اون این بود که هرگاه که شوهران زنان خودشون را طلاق میدادند، بعد از انقضاء عده هم زن حق نداشت که جای عقد بکند، جای نکاح بکند. گرچه برای این شوهر هم حرام بود، ولی به نوعی این شوهر برای خودش عار میدانست، برای خودش بد میدانست که این که تا دیروز زن من بوده جای دیگه بره ازدواج بکنه. لذا این زن بیچاره بلا تکلیف بود، نمیتوانست که اقدامی بکند. بنابراین الله تعالی اینجا میفرماید که بعد از اینکه شما اون را طلاق دادید دیگه شما نمیتوانید که مطلقات را جلوگیری بکنید. مطلقات دیگه نسبت به شما بیگانه هستند، مطلقات با شما ارتباطی ندارند. چنانچه در این رابطه که و اذا طلقتم النساء، علامه آلوسی نوشته الخطاب للازواج المطلقین. این خطاب برای چه کسانی هست؟ برای همسرانی که زنان خودشون را طلاق میدهند، حيث كانوا يعزلون مطلقاتهم بعد مضي المده. اونها چه کار میکردند؟ مطلقات خودشان را بعد از گذشت عده هم چه کار میکردند؟ یعزلونهم، مانع آنها میشدند. ولا يدعوهن ان يتزوجن، و نمی گذاشتند که این زن بعد از انقضاء عده هم ازدواج بکند، ظلما و قصر الحمیة الجاهلیه، از روی ظلمی که بر اونها میکردند و به خاطر اون حمیت و تعصب جاهلیت بیجا، تعصب سخت و جاهلیتی که داشتند، نمی گذاشتند که زن ازدواج بکند. روح المانی. لذا الله تعالی فرمود که بعد از اینکه طلاق دادید و عده‌اش تمام شد، اکنون شما حق ندارید جلوی زن را بگیرید. الله می فرماید و اذا طلقتم النساء، هرگاه شما طلاق دادی زنها را، فبلغن اجلهن، به مدتشان رسیدند. اینجا بنویسید انقضاء اجل و اختتام عده. منظور از فبلغن اجلهن چی هست؟ انقضاء عده و انقضاء اجل و اختتام عده. چون اونجا فبلغن به معنی قارب بود، اینجا نه. خب چرا اونجا به معنی قارب نه، اینجا به معنی انقضاء اجل؟ سیاق دیگه نشون میده. اونجا هست فامسکوهن بمعروف او سرحوهن بمعروف. خب از سیاق معلوم میشه که هنوز عده تمام نشده. اما اینجا هست فلا تعذلوهن، دیگه مانعشون نباشید. فلا تعذلوهن ان ينكحن ازواجهن، شما مانعشان نشوید که آنان ازواج خودشان را نکاح بکنند. یعنی هر کسی را به عنوان شوهر، زوج اونها میپسندند، شما مانع نشوید. اذا تراضوا بینهم، وقتی که با هم دو طرف با هم رضایت داشتند، اما بالمعروف. قید معروف اینجا هست. معروف ما ترجمه میکنیم بیشتر طبق دستور شرعی، ولی معروف بازم تفصیلی دارد. ببینید کسی شاید بگوید که اینجا ان ینکحن نسبت نکاح به کیه؟ نسبت نکاح به خود زن هست، نه؟ زن نکاح بکند. پس آیا وقتی که زن نکاح بکند هر جا که دلش بخواهد میتوند بدون اذن ولی، بدون اجازه؟ این زن بعد از اینجا عرض کنم که ینکحن نسبت به زن داده شده، زن هم زن بیوه هست، میتواند نکاح بکنه، اما قید معروف هست. یعنی چه؟ یعنی جایی باشد که از نظر هم دیانت و هم مروت و حسب و نسب برای اون زن مشکل نباشد. اگر جایی بود که از نظر اولیاء اونجا جای خوبی نبود، کفاءت اونجا نبود، کف نبود، دیانت مشکل داشت، بقیه مسائلی که در کفاءت اعتبار دارن مثل نسب و اینها مشکل داشتن، خب اونجا
اولیا میتونن اعتراض بکنند و این نکاح را فسخ بکنند. چنانچه نوشته بالمعروف بما يحسن في الدين والمروه من الشرائط، جایی که از نظر دین جای خوبی باشد، از نظر مروت و انسانیت، حسب و نسب هم جای خوبی باشد، من الشرائط که از شرائط را داشته باشد، یا اینکه او به مهر المثل والکف، یا اینکه از نظر مهر مثل بگیرد، نه اینکه مهر بسیار بی ارزشی، یا کفاءت اونجا حتما اعتبار داشته باشد. چون که اگر اینها نباشند، لأن عند عدم احدهما، یکی از اینها نباشد، مهر درستی نباشد یا کفاءت اونجا نباشد، للاولیاء ان یتعرضوا، برای اولیاء این حق هست که اونجا تعرض بکنن، اونجا مخالفت بکنن با این عقد و با این نکاح، و میتونن این نکاح را به قضاء قاضی فسخ بکنن. پس بالمعروف معنیش اینه که طبق دستور شرعی جای صحیحی باشد. خداوند میفرماید ذالک یوعظ به، این چیزی هست که وعظ میشه به این، پند داده میشه به این. چه کسی از این پند و از این موعظه استفاده میکند؟ من کان منکم یؤمن بالله والیوم الاخر، کسی که ایمان به خدا و به روز آخرت دارد. مؤمنین پیروی میکنند، تبعیت میکنند. ذالکم ازکی لکم و اطهر. ببینید این نکاح دوم هست دیگه، زن بیوه شده، این نکاح برای شما پاکیزه تر هست از نظر تزکیه. اطهر از نظر طهارت و پاکیزگی چی هست؟ پاکیزه تر هست، پاکتر هست، بهتر هست. یکی از مراسم بد در بعضی جوامع اینه که زن که بیوه شد دیگه این زن نمیتونه ازدواج بکند، چه زن مطلقه شد چه متوفى عنها زوجها، شوهرش فوت کرد، زن نمیتواند ازدواج بکند. چرا نمیتونه ازدواج بکنه؟ عار هست، بده تو اون جامعه، رسم بدی میدونن این را، این بسیار بد هست. الله عزوجل از نظر پاکی، از نظر تطهیر، از هر نظر، از نظر عفت این را بهتر میداند. اینکه زنان بعد از اینکه شوهرانشون را به نوعی از دست دادند با موت یا با طلاق برند ازدواج بکنند، قرآن این را باعث پاکی بیشتر میداند، باعث عفت بیشتر میداند. لذا نباید این رسوم در جوامع باشند. هم زنها یه وقتی نکاح را و عقد را بد ندانند، هم مردها هم با این نوع زنان بیوه ازدواج بکنند. والله یعلم و انتم لا تعلمون، این علت است. خدا میداند. چرا میداند؟ بنویسی بالاش مصلحت شما را. خداوند مصلحت شما را میداند ولی شما خودتون نمیدانید. خیر و صلاح در اجراء دستور و تعمیل دستور الله است، نه در رسومات خودتون و شرایط زندگی خودتون. خب اکنون بعد از اینکه طلاق شد، طلاق انجام گرفت، اگر حاصل زندگی فرزندی بود، فرزند شیرخوار بود، فرزند کوچولو نوزادی بود، اون تکلیفش چی میشه؟ الله تعالی اینجا میفرماید که مادران تا 2 سال شیرشون بدن. والوالدات یرضعن خبر هست ولی به معنی امر است. به معنی چیه؟ امر است. آیا واجب مادر شیرش بده؟ نه، این امر استحبابی هست. امر چیه؟ استحبابی، مستحب اینه که 2 سال شیر بده، حولین کاملین، 2 سال کامل. لمن اراد ان یتم الرضاعه، برای کسی که خواست تکمیل بکند رضاعت را، خواست تکمیل بکند رضاعت را، مدت رضاعت را، شیر دادن را.
عنایت بفرمایید ما قبلا خواندیم که از نظر امام ابو حنیفه رحمه الله اکثر مدت شیر چقدر هست؟ 30 ماه هست، 2.5 سال، تا 2.5 سال میتونی شیر بده. اما رضاعت تا 2 سال هست، یعنی ارز کنم حرمت رضاعت مراد هست. اگر اینجا جمهور بر این هستن که تا 2 سال اگر بچه از زنی شیر خورد یا از 2 سال کمتر بود رضاعت ثابت میشه، اما از 2 سال بیشتر بود بعد از اون رضاعت ثابت نمیشه. اینجا احناف هم به قول صاحبین و به فتوای صاحبین عمل میکنند، یعنی قول مفتابهی احناف هم همینه که حرمت رضاعت تا چه مدتی ثابت میشه؟ تا همون 2 سال. چنانچه میفرماید واستدل بالآیه، از این آیه استدلال گرفته شده که ان اقصا مدت الرضاعت حولان، بالاترین مدت رضاعت 2 سال است برای بچه که رضاعت حساب بشه، حرمت حساب بشه. ولا یعتد بعدهما بعد از 2 سال حساب نمیشه. فلا یعطى حکمه، حکمش را بعد از 2 سال ندارد. و انه یجوز ان ینقص عنهما، کمتر از اون 2 سال جایز هست. روح المانی. پس مدت رضاعت چقدر هست؟ 24 ماه، 2 سال. اما این مادر خب بچه را شیر میده، نباید، مادر مطلقه هست، نباید دستمزدی، نباید خرجی چیزی برای مادر تعیین بشه. الله می فرماید وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، بر مولود له هست رزق آنان. مولود له کیه؟ پدر. مولود له اون کسی که این ولد و این مولود مال اوست، او کیه؟ پدر هست. بر مولود له هست یعنی بر والد هست، بر پدر هست که مخارج اون زن شیرده را، اون مطلقه‌ای که طلاقش داده، اون کسی که بچه اش را شیر میدهد و همچنین لباسش را طبق دستور شرعی بده. وعلى المولود له، بر مولود له هست رزقهن، رزق آن زنان، و کسوتهن، و لباس آن زنان، بالمعروف، طبق معروف یعنی طبق دستور شرعی. بالمعروف معنیش چیه؟ بعضی گفتم بلا اسراف و تقتیر، نه زیاد از حد بیشتر که منجر به اسراف بشه، نه تقتیر، نه خیلی کم به صورت گرسنگی که چیزی برایش نشه، بلکه به حد متعارف. چنانچه عرض کنم که نوشته علامه قرطبی بالمتعارف فی عرف الشرع من غیر تفریط ولا افراط. بالمتعارف فی عرف الشرع، به حدی که متعارف در عرف شرع باشد، من غیر تفریط ولا افراط، بدون اینکه تفریط باشد یا بدون اینکه افراط باشد. خب ببینید گاهی از نظر زن یه چیزی معتدل هست، متوسط هست، چون زن از چنان خانواده‌ای هست، ولی برای شوهر اون خیلی اسراف به حساب میاد. اینجا شرایط و وضعیت چه کسی معتبر هست؟ شرایط شوهر، شرایط مرد. چنانچه بازم میگه، آیه را میخوانیم و یدل علی ان الواجب من النفقه والکسوه، این آیه دلالت میکند که واجب چه نفقه باشد چه لباس باشد، هو علی قدر الرجل، واجب بر قدر و توان چی هست؟ مرد هست. فی اعصاره و یساره، در اعصار و یسار، تنگی و فراخی، ناداری و دارایی، یعنی دارایی شوهر را نگاه میکنن، ناداری شوهر را نگاه میکنن. هر شرایطی که شوهر داشت
بر اساس شرایط شوهر تنظیم میکنند، مخارج را تنظیم میکنند، لباس را چه نوع لباسی باشد، چه نوع غذایی باشد. لذا الله میفرماید لا تکلف نفس الا وسعها، هیچ نفسی تکلیف داده نشه، مکلف نشود الا وسعها، مگر به اندازه توانش. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، ضرر داده نشه، رنج داده نشود مادری نسبت به فرزندش، ولا مولود له و نه پدری نسبت به فرزندش. این همون تفسیر لا تکلف نفس الا وسعها هست، هر نفسی به اندازه توانش. یعنی مادر را اذیت نکنید، مادر نمیتونه بیچاره شیر بده، مشکل دارد، لذا مادر مجبور نشه باید شیر بده. یا اینکه میتونه شیر بده ولی نیاز به نفقه داره، میگه نه شیر بده هیچی هم نداری، بچه مال خودته. نه، این مادر را هم اذیت نکنید. و همچنین پدر را، پدر یک اندازه وسعی توانی داره، از اون وسعش بیشتر بگی هر چی که درآمدت است باید همینجا خرج بکنی. نه، هر کسی را به اندازهش مکلف کنید، بیشتر از اندازهش مکلف نکنید. پس نه مادر را رنج بدید اذیت کنید و نه پدر را. و علی الوارث مثل ذلك، بر وارث هم همین است. یعنی یه وقتی پدر فوت کرده، پدر برادری دارد، پدر پدری دارد، یعنی عموی این بچه هست، جد این بچه هست، خب اون را هم، اون جد را، اون عمو را هم زحمت نمیدیم، اندازه توانش خب بر او هم هست که نفقه را بده. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما، اگر اراده کردند، اراده داشتند که اراده فصال قبل از ظرف 2 سال، خب باید فصال باشد، یعنی از شیر جدا بشه. اما قبل از 2 سال میخواستند که جداش بکنند از شیر، عن تراض منهما، با رضایت هر دو، یعنی پدر و مادر، و تشاور و رایزنی هر دو، مشاوره هر دو، خب فلا جناح علیهما، بر اونها گناهی نیست که قبل از 2 سال چی بکنن، 1 سال 1.5 سال شیر را قطع بکنن، یه چیزی دیگه، جایگزین دیگه، غذای دیگه بذارن. و این اردتم ان تسترضعوا اولادکم فلا جناح علیکم اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف. اگر نیاز بود که یک زن شیرده، یک زن دایه به اصطلاح برای بچه بگیرید، شما با هم مشوره کردید، شما پدران خواستید که شیردهی برای بچه انتخاب بکنید، بازم گناهی نیست. و این اردتم، اگر اراده داشتی، ان تسترضعوا اولادکم، اولادتون را، برای اولادتون طلب رضاعت بکنید از زنی دیگر، فلا جناح علیکم، گناهی نیست. اذا سلمتم، اما شرطش اینه که تحویل بدید، تسلیم بکنید، بدهید به شیرده، به زن شیرده هم حقش را، حق الزحمهش را. اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف، آنچه که شما دادی به اونها طبق معروف، طبق دستور شرع، طبق قراردادی که شما با هم میبندید، اون مزدش را، حق الزحمهش را هم بدید. به هر حال این دستورات هم برای پدرند، هم برای مادرند، هم برای ورثه هستند. همه دستورات را الله میفرماید عمل بکنید، اما نسخه عمل چی هست؟ واتقوا الله. اگر تقوا باشد، خدا ترسی باشد، قطعا انسان توفیق عمل خواهد داشت. لذا الله میفرماید واتقوا الله، از الله بترسید، واعلموا ان الله بما تعملون بصیر. نسخه تقوا، یقینا بدانید، باور داشته باشید، الله عزوجل به اعمال شما بیناست، همه چیز شما را میبیند، میداند. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا،
حکم دیگر از احکام، دستور دیگر از دستورات، فردی فوت می کند، شوهری فوت می کند، پشت سر خودش زن می گذارد، زنش عده این زنی که شوهر فوت کرده چقدر هست. قبلا خواندیم که و اولات الاحمال اجلهن ان یضعن حملهن. اگر این مادری هست که حامله هست که مدتش وضع حمل هست، اما اگر حامله نیست و شوهرش فوت کرده، الله تعالی می فرماید عدهش 4 ماه و 10 روز هست. والذین یتوفون منکم و یذرون، بیان عده متوفى عنها زوجها، کسانی که یتوفون منکم فوت می کنند از شما، و یذرون ازواجا، ازواجی همسرانی می گذارند، یتربصن بانفسهن 4 اشهر و 10، انتظار بکشن این زنان، به انفسهن یعنی خودشون را در انتظار بذارند 4 ماه و 10 روز. فاذا بلغن اجلهن، هرگاه به مدتشان رسیدند، یعنی 4 ماه و 10 روز تمام شد، فلا جناح علیکم فیما فعلن فی انفسهن بالمعروف، بر شما ورثه، بر شما اولیاء، بر شما که مجری دستورات خدا هستید، گناهی نیست فیما فعلن فی انفسهن بالمعروف، آنچه که اون زنان انجام بدن با خودشون طبق دستور شرعی. یعنی چی؟ یعنی بعد از 4 ماه و 10 روز اگر زن خودش را برای نکاح آماده بکند، برای ازدواج آماده بکند، زینتی استفاده بکند و لباس خوبی استفاده بکند، به هر حال فقط بالمعروف طبق دستور شرعی باشد، حرکات خلاف شرعی از او سر نزند. لذا طبق دستور شرعی اگر حرکتی بکند دیگه بر شما اولیاء گناهی نیست، دیگه شما نمیتونید باز هم بر او سخت بگیرید که شوهرت فوت کرده، نه، عده دیگه تمام شد، از قید اون شوهر هم آزاد شد و رها شد. الان میتوند که به هر حال شوهری دیگه فکر بکند، برای ازدواجش فکر بکند، میتوند برای مایحتاجش نیازش بیرون بره. فلا جناح علیکم فیما فعلن فی انفسهن بالمعروف، طبق دستور شرعی. والله بما تعملون خبیر، خداوند به آنچه که شما عمل میکنید خبر دارد، از احوال شما اطلاع دارد. اما تا زمانی که مادامی که در عده هست، در عده هست، کسی نمیتواند به او پیشنهاد نکاح بده، حرام است این. اما اگر کسی میترسد که عدهش تمام بشه، شاید کسی دیگه پیش دستی بکند قبل از من پیغام نکاح بده، در حالی که این دوست دارد بعد از این که عدهش تمام شد خودش یک کسی دوست داره با این زن ازدواج بکند. لذا در دل داشته باشد اشکالی ندارد، اگر اشاره و کنایه بکند خداوند میفرماید باز هم اجازه دارید، اشاره بکند که من هم دلم میخواهد که سر و سامانی بدم، تشکیل خانواده بدم، زندگی بکنم. خلاصه سری اشاراتی به خودش، به اولیاءش، که اون متوجه بشه که این تمایلی دارد ولی مانع عده هست. پس این تعریض، اشاره ایرادی نداره، اما صراحت جایز نیست. ولا جناح علیکم، گناهی نیست فیما عرضتم به من خطبة النساء، در آن جایی که تعریض کنید، یعنی اشاره بکنید به آن پیغام زنها را، یعنی برای زنها خطبه پیغام نکاح را میگن، به زنها پیغام نکاح بدید، اما اشارتاً و کنایتاً، نه اینکه صراحتاً بگید که من میخوام ازدواج بکنم بعد از اینکه عده شما تمام شد، نه، بلکه کلماتی که
از این نوع کلمات باشه او متوجه بشه که این تمایلی دارد. او اکننتم فی انفسکم، امر دوم، یعنی که در دل پوشیده نگه دارید، مخفی نگه دارید، چیزی نگویید، منتظر باشید که عدهش تمام بشه. خداوند میفرماید علم الله انکم ستذکرونهن. این علم الله علت اون تعریض هست، اشاره هست. چرا خدا به شما اجازه داد که شما اشاره بکنید؟ چون خدا میداند که انکم ستذکرونهن، اگر کلا قطع بود، اجازه هیچ نوع اشاره نبود، شما عجله می کردید، می ترسیدید مبادا فردا کسی دیگه اقدام بکند، شما وارد ممنوع می شدید. الان پیشا پیش بزن می گفتید که یادت باشه بعد از عده تمام شد من می خواهم عقد بکنم. لذا خداوند می فرماید می داند که شما با اون یاد می کنید، به این خاطر یاد کردن ممنوع هست، لذا به شما اجازه تعریض داد، اجازه اشاره داد. اشاره بکن، خدا بکنه که من خوشبخت بشم، خدا بکنه که یه زن خوب برای من پیدا بشه. به این صورت کسی اشاره می کند، از این نوع اشارات به هر حال اجازه هست. اما ولکن لا تواعدوهن سرا، اما به صورت مخفی، به صورت سری، در این زمان به صورت پیامک وعده نگذارید. وعده نگذارید که بعد از عده وعده من شما هست، من میام برای پیغام، برای خطبه، برای خواستگاری. نه، الا ان تقولوا قولا معروفا، مگر اینکه سخن معروفی بگوید، سخن مطابق شرع. معروف بازم بنویسید اشاره و کنایه. معروف چی هست؟ اشاره. همون اندازه که خدا قبلا اجازه داد، همون اندازه اجازه هست. اگر عاقلی باشد میفهمد، اگر عاقلی نباشد ارزش نداره. بله. ولا تعزموا عقدة النکاح حتی یبلغ الکتاب اجله. الله میفرماد عزم نکنید. این بازم تأکید و تفصیل ما قبل از حکم جدیدی نیست. عزم نکنید، عزم عقد نکاح، بستن نکاح، حتی یبلغ الکتاب اجله، حتی که کتاب به چیش برسد؟ به مدتش برسد، یعنی عدهش تمام بشه. ببینید قبلا گفت که او اکننتم فی انفسکم، اگر در دل شما مخفی داشته باشید. خب در دل انسان وقتی که مخفی داشته باشد به صورت قطع چی میکند؟ عزم میکند که من با این ازدواج میکنم. خب باز اینجا فرمود عزم نکنید. مراد از این عزم چه عزمی است؟ عزمی که مقارن و همراه با اقدام باشد. عزم به چی میگویند؟ المراد به العزم المقارن. روح المعانی میگه المراد به العزم المقارن. مراد از این عزم، عزمی که همراه با چی باشد؟ مقارن بالفعل باشد، مقارن بالاقدام. در دل نیت کرد که با او ازدواج بکنه، لذا متصلا رفت خواستگاری. چنین عزمی نکنید تا زمانی که کتاب به اجلش برسد، یعنی عدهش تمام بشه. تا زمانی که عده تمام نشده چنان اقدامی اجازه ندارید. واعلموا ان الله يعلم ما في انفسكم فاحذروا. یقینا بدانید، باور داشته باشید، الله میداند آنچه که در دلهای شماست. فاحذروا، پس از این بپرهیزید، از چنان عزمی. واعلموا ان الله غفور حلیم. ترغیب به سوی توبه کسانی که رعایت نکردند. یقینا بدانید خداوند غفور هست، بخشاینده و حلیم هست، بردبار هست. لذا الله تعالی اگر مؤاخذه نمی کند از روی حلم هست. خب این احکام مربوط به زن مطلقه بود یا زن متوفی عنها زوجها بود که در عده هست.
اگر کسی میخواهد با چنین زنی ازدواج بکند میتواند که اشاراتی داشته باشد. لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرضوا لهن فریضه. بله، الله تعالی در این آیات و احکام جدید مهر زنها را بیان می فرماید. احکام مهر، ببینید زن، هر زنی که طلاق داده میشه علاوه از مهری که واجب هست، مقدار مهر را توضیح میدم. یک دست لباس، متاع یا متعه میگویند، یک دست لباس که شامل جفت لباس و یه چادر هست، در هر عرفی فرق میکند. برای زن مستحب است که شوهر هم بخرد در کنار چی؟ در کنار اون مهریه و تحویل زن داده بشه. و اگر زنی بود که ازدواج نشده هنوز باش، فقط عقد شده و زندگی را با هم آغاز نکردند، مهریه هم برایش تعیین نشده، مهرش هم تعیین نشده، زندگی هم آغاز نشده، فقط ایجاب و قبول شده، این زن خب مهری هم ندارد، نصف مهری هم ندارد، اینجا واجب هست که از نظر امام ابو حنیفه رحمه الله یک دست لباس براش بخره. این صورت لازم هست، بقیه همه مستحب است. خب این زن همین متعه، همین دست لباس قائم مقام چی میشه؟ مهریه میشه. اما اگر زنی مهرش تعیین شده و در زمان نامزدی قبل از اینکه با هم زندگی بکنند طلاق داده میشه، این زن نصف مهر دارد، این زن نصف مهر دارد. و اگر مهرش تعیین شده و با هم زندگی هم کردن بعداً طلاق میده، خب کل مهر باید به این زن پرداخت بشه. و اگر مهرش تعیین نشده و با هم زندگی کردند بعداً طلاق میده، خب این زن مهر مثلش لازم است. مهرش تعیین نشده، مهر مثل، یعنی ببینند که خواهران این زن، دخترعموهای این زن، اونهایی که از نزدیکان این زن هستن، مهر اونها چه مقداری هست، به همون مقدار از این شوهر گرفته بشه. خداوند اینجا این دستورات را صادر می‌فرماید. لا جناح علیکم، نیست گناهی بر شما، ان طلقتم النساء، اگر زنها را طلاق دادید، ما لم تمسوهن، تا زمانی که دست نزدید اونها را. دست نزدید حقیقتا یا حکما، یعنی باشون زندگی نکردید. حکما را به این خاطر گفتیم که از نظر فقه امام ابو حنیفه خلوت صحیحه به مثابه دست زدن هست، به مثابه زندگی کردن هست. خب او تفرضوا لهن فریضه، یا اینکه تعیین نکردید، او به معنی ما لم تفرضوا، عطف بر تمسوهن، ما لم تفرضوا، تا زمانی که تعیین نکردی بر آنها فریضه مهری. خب اینجا هم مهر تعیین نشده، هم زندگی نشده، فقط چند ساعتی عقد بسته شد، بعد از اون اختلاف. لذا این شوهر و متعوهن علی الموسع قدر، متعوهن، اونها را لباس بدید، یک دست لباس برای اونها بخرید. چه مقداری؟ یک دست لباس 200,000 تومانی یا 1,000,000 تومانی یا 5 میلیون تومانی. میفرماد علی الموسع قدره، اینجا هم بر اساس شرایط شوهر. علی الموسع قدره، کسی که توان دارد، توانگر هست، توانا هست، سرمایدار هست، بر او هست قدره، اندازه او. و علی المقتر قدره، و کسی که مقتر هست یعنی فقیر هست، تنگ دست هست، بر او توان او. متاعا بالمعروف، متاعا مفعول مطلق متعوهن است، متعوهن متاعا بالمعروف، برای اونها لباس بگیرید، متاع، چنین متاعی طبق دستور شرعی. حقا علی المحسنین، این صفت متاع هست،
متاعی که حق است، واجب هست بر نیکوکاران، بر انسانهایی که میخواند که با احسان زندگی بکنند و الا میخواد به گردنش بماند نکند، ولی این حقی هست بر انسانهای محسن. و این طلقتموهن، نوع دوم. این نوع اول بود که نه مهر داشت نه زندگی شده، لذا قبل از همه اینها یک دست لباس. اما و این طلقتموهن، اگر طلاق دادید آنها را من قبل ان تمسوهن، بازم قبل از مساس، قبل از زندگی، قبل از عرض کنم که ارتباط. و قد فرضتم لهن فریضه، مهر برایشون تعیین کرده بودید. فرضتم یعنی عینتم، تعیین کرده بود برای آنها فریضه، مهری. خب 10,000 درهم مثلا مهرش هست، فنصف ما فرضتم، پس نصف آنچه که تعیین کردید، یعنی 5,000 درهم بهشون بدهید بعد از اینکه طلاق دادید. الا ان یعفون، مگر زنان معاف بکنن. زن بگه نمیخوام، هنوز هیچ زندگی نشده، من این نصف مهر را از تو نمیخوام. یا اینکه برعکس زن نیاز دارد، زن طلاق داده میگه خب مهر من را بده، شوهر میبخشد. بر شوهر چقدر هست؟ بر شوهر هست که 5,000 درهم بده، نه، ولی شوهر میگه که ظلمی در حق تو شد، میخواستم زندگی بکنم نشد، لذا تمام اون مهر را بهش میده، کل 10,000 درهم را چیکار میکنه؟ بهش میده. او یعفو الذی، یعنی که معاف بکند اون کسی که در دستش هست عقد نکاح، یعنی گره نکاح به دست او هست که او باز کرد گره را، طلاق میخواد بده، خب کل مهر را میده، میتونه. و ان تعفو اقرب للتقوی، اینکه شما در گذر باشید، گذشت کنید، به تقوا نزدیکتر است، هم زن هم شوهر. یعنی وقتی که زن شرایط شوهر را میبیند، زن از او بگذرد، یا شوهر میبیند شوهر گذشت بکند. ولا تنسوا الفضل بینکم، این دلیل بر اقرب للتقوا هست، نسبت به هم دیگر فضل و احسان را فراموش نکنید. ببین زندگی هست، انسان هست، از هم دیگه جدا میشه، ولی در جدایی حتما نسبت به هم دیگر چی داشته باشند؟ احسان. دیگه دشمن هم دیگه نیستن که سعی بکنن به هم دیگه ضربه بزنن، از هم دیگه کم بکنن، نه، سعی بکنه هر یکی بر دیگری احسان بکند. ان الله بما تعملون بصیر، بدون شک خداوند عزوجل به اعمال شما بینا هست، اعمال شما را میبیند. حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتین. ببینید مسئله طلاق بود، مسئله عده بود، مسئله نفقه بود، مسئله مهر هست، بعد از این هم ادامه دارد. در وسط دستور نماز آمد. قبلا عرض کردیم که گاهی در میان امور انتظامیه یه امری میاد که امر چی هست؟ مصلح هست. امور مصلحه ذکر میشند که معنای این امور مصلحه و فواید این امور مصلحه این هست که اگر شما میخواهید بر دستورات و احکام خدا پایبند باشید، عبادات را محکم بگیرید. نمازگزار انسان وقتی که باشد با تقوا میشه، کسی که نماز نمیخواند تقوا هم ندارد. بس الله میفرماید حافظوا علی الصلوات، محافظت بکنید، مداومت بکنید بر نمازها. عموما بنویسید صلوات، عموما بر نمازها محافظت بکنید. والصلاة الوسطى، خصوصا بویژه نماز وسطا. نماز وسطا طول و تفصیل زیاد دارد، ولی راجح ترین تفصیل و بیشترین مفسران معتقدند که نماز عصر است. نماز عصر مشکله. اولا از نظر ترتیب از صبح که حساب بکنید تا شب وسط است. وقت انسان میتونه خوابش را قربان بکنه برای نماز، غذاش را وقت غذا بره، وقت خواب بره، ولی وقت کسب و درآمد و معامله و شلوغی بازار و گرمی بازار این مشکل تر است. پس از این جهت گفتند که صلات الوسطی یعنی صلات عصر.
و قوموا لله قانتین، بایستید برای الله قانتین. قانتین یا تابع، منقاد، هر چی که خدا گفته بجا بیاورید، یا بعضی میگن ساکتین، ساکت، آرام سر نماز در مقابل الله بایستید. فإن خفتم، بیان اهمیت نماز. نماز اینقدر اهمیت داره که اگر خوف دشمن بود، خطر دشمن بود، حالت قرار نبود، حالت فرار بود، باز هم نماز ساقط نمیشه. الله می فرماید فإن خفتم فرجالا او رکبانا، اگر شما می ترسیدید، خوف داشتید، فرجالا با پای پیاده، او رکبانا یعنی یا سواران، در این حال نماز بخوانید. فاذا امنتم، هرگاه ایمن شدید، هرگاه که خطر از بین رفت، فاذکروا الله، الله را یاد کنید، یعنی نمازهایتون را به جا بیاورید. کما علمکم ما لم تکونوا تعلمون، همان گونه که الله شما را تعلیم داد. ما لم تکونوا تعلمون، قبل از تعلیم چی بودید نمیدانستید، لذا همان گونه که شما را تعلیم داد به همون صورت بخوانید. به هر حال این دستور مصلح بود. نماز انسان را اصلاح میکنه، نماز انسان را میسازد. اما باز هم بعد از این چی هست؟ دستور ادامه بحث های گذشته و مسائل حقوق زنها و حقوق شوهران و همچنین وصیت و غیره. الله می فرماید والذین یتوفون منکم و یذرون ازواجا، کسانی که فوت میکنن از شما و وفاتشون نزدیک میشه، و یذرون ازواجا، و همسرانی میگذارند، وصیتا لازواجهم، وصیتا لازواجهم ای فلیوسو وصیتا. یوسو اینجا چی هست؟ فلیوسو مقدر است. وصیت بکنند، وصیت برای همسرانشان. وصیت چی؟ متاعا الى الحول غیر اخراج، وصیت بکنند، وصیت به متاع تا 1 سال، یعنی مخارج اونها را تا 1 سال بقیه ورثه بدن، غیر اخراج، بیرون نکنند اونها را از خانه، اونها را از خانه بیرون نکنند. فإن خرجنا، اگر خودشون خارج شدند، یعنی بعد از عدهشون چقدر بود؟ 4 ماه 10 روز. اگر خودشان خارج شدند، خب فلا جناح علیکم، بر شما گناهی نیست، فی ما فعلن فی انفسهن من معروف، آنچه که اونها میکنند با خودشان، فی ما فعلن فی انفسهن من معروف، طبق دستور شرعی، موافق دستور شرعی که قبلا عرض کردم. مثلا زینتی استفاده میکنن، برای نکاح خودشون رو آماده میکنن، اشکالی نداره، ولی شما اونها را از خونه تا 1 سال بیرون نکنید. خب اینجا هم جمهور معتقدن که الان این وصیت منسوخه. قبلا حق زن مشخص نبود، بعدا آیه میراث آمد و مشخص کرد، حق زن را مشخص کرد. مقدار ارث زن 1/8 است یا 1/4، در صورتی که شوهر فرزند داشته باشه 1/8، اگر فرزند داشته نباشه 1/4 است. ارثش هم مشخص شد، عدهش 4 ماه و 10 روز هست هم مشخص شد، لذا این آیه منسوخ است. جمهور بر این عقیده هستند. ولی حضرت شیخ مولانا حسین علی رحمه الله اینجا توجیه می کنند. عرض کردم از نظر ایشون همه آیات توجیه دارند و منسوخ نیستند. ایشون میگه این حکم و این امر از اول حکم وجوبی نبوده، دستور استحبابی هست، هنوزم حکمش هست، هنوزم حکمش هست. به این دلیل که ببین شوهری که فوت میکند و زنی بعد از خودش میگذارد، بعد از 4 ماه و 10 روز که عدهش تمام شد، پدر شوهر، برادر شوهر به زن بگه یالا برو بیرون دیگه، خانه ما را خالی بکن.
و این زن کجا بره؟ این زن تا حالا تو عده بوده، بعد از عده تازه میخواد برای خودش فکری بکند، اون را آواره کردن به صلاح نیست. مستحب اینه که تا 1 سال حداقل یک انسانی بخواد برای زندگی خودش تصمیمی بگیرد، 1 سال زمان خوبی هست. تا 1 سال اون را چی بکنید؟ بیرون نکنید. تا 1 سال بذارید تو همون خانه شوهر زندگی میکنه تا این تصمیمش را بگیرید. در طول این 1 سال یا خواستگار میاد یا میره با پدرش، با برادرش، با خواهرش یک جای زندگی میکنه، برای خودش فکری میکنه، فوراً بعد از عده که نمیشه. پس میفرماید این آیه منسوخ نیست. این حکم البته بر شما واجب نیست که حتما شما تا 1 سال بذارید. این حکم استحبابیه، مستحب است. چیه؟ مستحب است. اگر خودش خب شما تا 1 سال کار داشته نباشید، بذار اونجا زندگی میکنه. اگر خودش بعد از 4 ماه و 10 روز که عدهش هست تونست برای خودش جایی پیدا بکنه، فکری بکنه، یا بعد از 6 ماه، بعد از 5 ماه، خب بر شما گناهی نیست، بذارید. پس ببین این که بگه فلا جناح علیکم، این امر وجوبی نیست. اگر امر وجوبی بود باید تا 1 سال بیرون نمیشد. پس خداوند فرموده که اگر کمتر از 1 سال بود در همون امر هم اشکالی نداره. این قرینه هست، این دلیل هست که این امر چی هست؟ استحبابی. الله می فرماید والذین یتوفون منکم، کسانی که وفات میکنند از شما، و یذرون ازواجا، وفات میکنه یعنی نزدیک فوت و مرگ میرسند، و یذرون ازواجا، میگذارند همسرانی، وصیتا لازواجهم، ای فلیوسوا وصیتا، وصیت بکنن برای همسرانشان، متاعا الی الحول، کالا وسائل تا سال، غیر اخراج، بدون بیرون کردن، یعنی تا 1 سال اونها را چی بکنند؟ خدمت بکنند. فان خرجنا، اگر آنها بیرون شدند بنویسی بعد از عده یا بعد از وضع حمل، فلا جناح علیکم، نیست گناهی بر شما، ورثه فیما فعلن فی انفسهن، در آنچه که آنها انجام میدهند با خودشون، یعنی برای خودشون تصمیم میگیرن، من معروف، طبق دستور شرعی. والله عزیز حکیم، الله عزوجل غالب هست، کارهاش با حکمت است، هر چیزی را که دستور میده از روی حکمت است. وللمطلقات متاع بالمعروف، الله می فرماید برای همه مطلقات. اونجا به یک مطلقه ای را گفتیم که متعه دارد، دست لباس دارد، اون واجب. بقیه مطلقات، همه مطلقات متاع بالمعروف، طبق معروف یعنی طبق توان مرد و عرض کنم که توانگری مرد برایشون لباس خریداری بشه. حقا علی المتقین، این حقی هست بر متقیان، کسانی که متقین من الشرک والکفر هستند. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. الله عز وجل می فرماید این گونه الله تعالی برای شما بیان می فرماید آیات خودش را، لعلكم تعقلون، این حکمت تبیین است، شاید شما درک بکنید، شاید شما متوجه بشید آیات الهی را. و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين، أسمى المعاني في السطور، نسمو بها دنيا ودين، نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين، في حفظه تحلو الأمور، ما خاب من يرجو المعين، نلقى
نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين، بدلائل النور المبين. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين.